درود دوستان، به باغبان ایرانی خوش آمدید. امروز 16 آبان 1404 هست. منطقه فریدن اصفهان، روستایی بسیار زیبای گل‌امیر. دوستان، زمانی که میخواهید باغی را احداث کنید بدون تجربه، بدون علم، بدون تحقیق هیچ وقت این کار را نکنید. دوستان، الان که من در این باغ هستم دوستان دارن درخت‌های خود را از بیخ قطع میکنن. ملاحظه می‌فرمایید دوستان، این زمین را که می‌بینین دقیقاً محیطش برای درخت کاری خوب نبوده. همیشه تو این 9 سال سرما اومده و درخت‌ها را زده و به هیچ وجه باری از این درخت‌ها حاصل نشده. دوستان، باغداری نیاز به تحقیق، به علم و تجربه هست و اگر این 3 مورد نباشه به هیچ عنوان شما باغی را احداث نکنید. الان دوستان عزیز دارن درختاشون را به خاطر یک اشتباه بزرگ بعد 9 سال هزینه و زحمت دارن قطع میکنن تا بتونن دوباره زمین کشاورزی را احیا کنن برای کاشت لوبیا یا یونجه یا هر چیز دیگه. دوستان، این اشتباهات اصلا نباید تکرار بشه. یک تجربه سنگینی که این بنده خداها کسب کردن اما با هزینه زیاد. دوستان، اشتباه رایجی که باغداران میکنن، ببین الان بعد 9 سال زحمت و هزینه این باغ تخریب شده و درختان بریده شدن. چرا که هم نهالشون برای این منطقه مناسب نبوده. گردوهایی که کاشتن همشون رو سرما زده. خیلی اشتباه بزرگی بوده.